سوره طه. به نام خداوند بخشنده مهربان. ای رسول ما، قرآن را از آن برای تو نازل نکردیم که خویشتن را به رنج درافکنی. تنها غرض از نزول قرآن آن است که مردم خدا ترس را متذکر و بیدار سازی. این کتاب بزرگ فرستاده آن کسی است که زمین و آسمان‌های بلند را آفرید. آن خدای مهربانی که بر عرش عالم وجود و کلیه جهان آفرینش به علم و قدرت محیط است. هرچه در آسمان ها و زمین و بین آنها یا زیر کره خاک موجود است همه ملک اوست. و اگر به آواز بلند یا آهسته سخن گویی یکسان است که همانا خدا بر پیدا و نهان و مخفی ترین امور جهان کاملا آگاه است. به جز خدای یکتا که همه اسماء و صفات نیکو مخصوص اوست خدایی نیست. و ای رسول ما، داستان موسی را می‌خواهی تا بدانی؟ آنگاه که موسی آتشی مشاهده کرد و به اهل بیت خود که در بیابان سرد به آتش محتاج بودند گفت اندکی مکث کنید که از دور آتشی به چشم دیدم. باشد که یا پاره‌ای از آن آتش بر شما بیاورم یا از آن جایی راه یابم. یعنی از این بیابان و سرما در پی این آتش رفته و به منزلگاهی رهبری شوم. چون موسی به آن آتش نزدیک شد در میان درختی آتش روشنی دید و از آنجا ندا شد که ای موسی، من پروردگار توام، تو نعلین از خود بدور کن که اکنون در وادی مقدس و مقام قرب ما قدم نهادی. و من تو را به رسالت خود برگزیدم. در این صورت به سخن وحی گوش فراده تا کلام مرا بشنوی. اولا بدان که منم خدای یکتا، هیچ خدایی جز من نیست. پس مرا به یگانگی بپرست و نماز را مخصوصاً برای یاد ما به پا دار. و بعد از توحید بدان که محققاً ساعت قیامت خواهد رسید و ما آن ساعت را پنهان داریم
تا مردم آزمایش شوند و هر نفسی را به پاداش نیک و بد اعمالش در آن روز برسانیم. پس زنهار مردمی که به قیامت ایمان ندارند و پیرو هوای نفسند تو را از یاد آن روز باز ندارند و غافل نکنند، وگرنه هلاک خواهی شد. و ای موسی اینک بازگو تا چه به دست راست داری. موسی در پاسخ خطاب رب العزت عرضه داشت: این عصای من است که بر آن تکیه میزنم و گوسفندانم را میرانم و از درختان بر آنها برگ میریزم و حوایج دیگر نیز به آن انجام میدهم. خدا فرمود: ای موسی این عصا بیفکن. موسی چون آن را به زمین انداخت، عصا اژدهایی مهیب شد و به هر سو می شتافت. باز حضرت احدیت فرمود: عصا را برگیر و از آن مترس که ما او را به صورت اول بر می گردانیم. باز به او خطاب شد که دست خود به گریبان فرو بر تا دستی بی هیچ عیب چون خورشید درخشان بیرون آید. و این معجزه دیگر تو خواهد بود تا باز همه ای موسی بزرگتر آیات خود را ارائه دهیم. اینک به رسالت به جانب فرعون روانه شو که وی در کفر سخت طغیان کرده است. موسی به خدا عرضه داشت: پروردگارا اکنون که بر این کار بزرگم مأمور فرمودی، پس شرح صدرم عطا فرما که از جفا و آزار مردم تنگ دل نشوم و کار مرا آسان گردان و سختی هایی که در انجام این وظیفه بر من پیش می آید برطرف ساز و عقده را از زبانم بگشا تا مردم سخنم را نیکو فهم کرده و خوش پذیرند و نیز اهل بیت من و نیز از اهل بیت من یکی را وزیر و معاون من فرما. برادرم هارون را وزیر من گردان و به او پشت من محکم کن و او را در امر رسالت با من شریک ساز تا دائم به ستایش و سپاس شما بپردازیم و شما را بسیار یاد کنیم که همانا بس شمایی بصیر و مهربان. و به احوال ما و ما به جز شما کسی را نداریم. پروردگار فرمود: ای موسی آنچه از ما خواستی همه به تو عطا گردید.
همانا متذکر باش که ما بر تو بار دیگر نیز منت بزرگی نهادیم. آن هنگام که برای حفظ جان تو از بلای فرعونیان به مادرت وحی مهم نمودیم. وحی کردیم که کودک خود را در صندوقی گذار و به دریا افکن. چنین کرد و امواج دریا کودک را به ساحل رسانید تا دشمن من و آن طفل، یعنی فرعون، از دریا طفل را برگرفت و من به لطف خود از تو بر دلهای دشمن محبت افکندم تا تربیت و پرورشت به نظر ما انجام گیرد. آنگاه که از مادر دور افتادی، خواهرت در جستجوی تو بود تا تو را نزد فرعونیان یافت و به زن فرعون گفت می‌خواهید یکی را که شیر و تربیت این طفل را تکفل کند به شما معرفی کنم و ما بدین وسیله تو را به مادرت برگردانیدیم تا به دیدار تو دیده اش روشن گردید. و باز منت دیگر آنکه یک نفر از فرعونیان را کشتی. ما از آن غم آن نیز تو را نجات دادیم. و دیگر بارت به امتحان و ابتلای سخت بیازمودیم تا آنکه حال ای موسی به مقام نبوت رسیدی. و تو را برای مقام رسالت و محبت خود آراستیم. اکنون تو برادرت با معجزات و آیاتی که به شما دادم بروید و سستی در ذکر من روا مدارید. بروید به رسالت به سوی فرعون که او سخت به راه کفر و طغیان شتافته است و با او با کمال آرامی و نرمی سخن گویید. باشد که از این خواب غفلت و غرور بیدار و متذکر شود یا از خدا بترسد و ترک ظلم کند. موسی و هارون عرض کردند بارالها، می ترسیم که فرعون با آن قدرت و نخوت بیدرنگ بر ما ظلم و عقوبت کند یا بر کفر و سرکشی خود بیفزاید. خدا فرمود هیچ نترسید که من با شمایم و شما را یاری می کنم. و همه گفتار و رفتار شما را با او می شنوم و می بینم. خدا وعده نصرت و حفظ به آنها داد و سپس فرمود اینک هر دو به جانب فرعون رفته
و بگویید که ما دو رسول پروردگار توییم تا از این پس دست از ظلم و بیداد به بنی اسرائیل برداشته و کارشان با ما گذاری و بیش از این عذاب به آنها نکنی که همانا ما با آیت و معجزه از جانب خدا آفریننده تو آمده ایم و سلام حق بر آن کس که طریق هدایت را پیروی کند. به ما رسولان خدا چنین وحی شده که همانا عذاب سخت خدا بر آن کس است که خدا و رسولانش را تکذیب کند و از حق رو بگرداند. فرعون پس از شنیدن نصایح آنها گفت ای موسی خدای شما کیست؟ موسی پاسخ داد که خدای ما آن کسی است که او همه موجودات عالم را نعمت وجود بخشیده و سپس به راه کمالش هدایت کرده است. آنگاه فرعون گفت پس حال اقوام سلف که خداشناس و خداپرست نبودن چیست؟ موسی پاسخ داد که احوالشان به علم ازلی خدا در کتاب لوح محفوظ ثبت است. هرگز از حال احدی خدای مرا خطا و فراموشی نیست. همان خدایی که زمین را آسایش شما قرار داد و در آن راه‌ها برای روابط سفر و حوائج خلق پدید آورد و هم از آسمان آب نازل کرد تا به آن آب آسمانی انواع نباتات مختلف از زمین برویانیدیم. تا ای بندگان شما از آن نعمتها تناول کنید و چهار پایانتان را هم بچرانید که همانا در این کار آیات ربوبیت برای خردمندان پدیدار است. ما شما را هم از این خاک آفریدیم و هم به این خاک باز می‌گردانیم و هم بار دیگر از این خاک بیرون می‌آوریم. و ما به فرعون به واسطه موسی همه آیات خود را روشن نمودیم و او همه را تکذیب کرد و از آن رو گردانید. فرعون در پاسخ گفت ای موسی تو آمده‌ای به طمع آن که ما را از کشورمان به سحر و شعبده خود بیرون کنی. ما هم در مقابل سحر تو سحری البته خواهیم آورد. پس موعدی معین کرد که بی آنکه هیچ یک از ما خلف وعده کنیم در سرزمین مسطحی که خلایق ببینند برای سحر و ساحری مهیا شویم. موسی گفت وعده ما و شما روز زینت یعنی روز عید قبطیان باشد
و مردم هنگام ظهر به موعد برای مشاهده همه بیرون آیند. آنگاه فرعون از موسی رو گردانید و به تدبیر جمع آوری سحر و ساحران پرداخت و اسباب کار مهیا کرده. سپس با ساحران بسیار به وعدگاه آمد. موسی ساحران را اندرز کرده و گفت: وای بر شما، زنهار بر خدا به سحر دروغ مبندید که بنیاد شما را برباد هلاک دهد. و بدانید که هر کس به خدا افترا بست سخت زیانکار شد. موعظه موسی در ساحران اثر کرد و آنها در کارشان به گفت و شنید پرداختند. ولی راز خود را پنهان داشتند. فرعونیان گفتند این دو تن موسی و هارون دو ساحرند که میخواهند به سحر انگیزی شما مردم را از سرزمین خود بیرون کنند و طریقه نیکوی شما را از میان ببرند. پس ای ساحران، باید امروز شما بر هر مکر و تدبیر توانید مهیا شده و مقابل این دو ساحر صفارایی کنید که امروز آن کس که غلبه و برتری یابد او پیروزی یافته است. ساحران چون مهیای کار شدند گفتند ای موسی، تو نخست به کار خواهی پرداخت یا ما اول بساط خود بیفکنیم؟ موسی گفت شما اول بساط خود درافکنید. آنها بساط خیش افکندند که ناگاه در اثر سحر چوبها و رسنهاشان پنداشتی در نظر به جنبش و رفتار آمد و سحری بزرگ برانگیختند. در آن حال موسی سخت بترسید. ما گفتیم ای موسی مترس که تو بر آنها البته همیشه غلبه و برتری خواهی داشت. و اینک عصای خود را بیفکن تا اژدها شود و یک باره بساط سحر و ساحری اینان را فرو بلعد که کار اینان سحر و فسونی بیش نیست و ساحر هرگز فلاح و پیروزی نخواهد یافت. ساحران چون معجزه موسی را دیدند سر به سجده فرود آورده و گفتند ما به خدای موسی و هارون ایمان آوردیم. فرعون به ساحران گفت شما چرا پیش از آن که من اجازه دهم به موسی ایمان آوردید؟ او معلوم است که در سحر معلم شما بوده
باری من شما را دست و پا می برم و به نخله خرما به دار می آویزم تا بدانید که عذاب من و موسی کدام سخت‌تر و پاینده تر خواهد بود. ساحران به فرعون پاسخ دادند که ما تو را هرگز با وجود این معجزات آشکار که از موسی مشاهده کردیم بر موسی مقدم نخواهیم داشت. در حق ما هر چه توانی بکن که هر ظلمی کنی همین حیات دو روزه دنیاست. ما به راستی به خدای خود ایمان آوردیم تا از خطاهای ما درگذرد و گناه سحری که تو ما را به اجبار بر آن داشتی ببخشد و لطف و مغفرت خدا بهتر و پاینده تر از حیات فانی دنیا خواهد بود. که همانا هر کس به خدای خود طاغی و گنهکار وارد شود جزای او جهنمی است که در آنجا نه بمیرد و نه زنده شود. و هر کس به خدای خود مؤمن باشد و با اعمال صالح بر او وارد شود اجر آنها هم عالی ترین درجات بهشتی است، آن بهشت های عدنی که دایم زیر درختانش نهرها جاری است. آنجا نعمت و حیات ابدی است و این بهشت پاداش کسی است که خود را پاک و پاکیزه گرداند. و به موسی وحی کردیم که بندگان مؤمن مرا شبانه از شهر مصر بیرون بر و به اعجاز و لطف ما راهی خشک از میان دریا بر آنها پدید آور. نه از تعقیب و رسیدن فرعونیان ترسناک باش و نه از غرق شدن اندیشه دار. موسی بنی اسرائیل را بیرون برد و فرعون با سپاهش از پی آنها تاختند. پس موج دریا چنان آنها را فرو برد که از آنان اثری باقی نگذاشت. و فرعون پیروان نادان خود را علاوه بر این که هدایت نکرد سخت به ضلالت و بدبختی افکند.